الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين و من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. در هفته گذشته ما بحثی رو به عنوان اشتغال زنان در جامعه و در خارج از خونه ها مورد بحث و بررسی قرار دادیم. اینکه آیا اسلام ممنوعیتی رو ایجاد کرده برای زنان از اینکه چون زن هستند نباید خارج از منزل فعالیت بکنند، یا اینکه به شکل عام و عموماً به اون اجازه داده شده و ضوابطی براش تعیین شده. کدوم یک از اینها ارجحیت دارد؟ کار کردن زنان در منزلشون و تربیت فرزندان و رسیدن به امور خونه، یا اینکه کار کردن در خارج از منزل و فعالیت‌های دیگه‌ای که در جامعه میتوانند داشته باشند؟ اصلاً آیا نیازی است به اینکه زنان در خارج از منزل کار کنند، یا اینکه تمام تکالیف کار خارج از منزل به مرد سپرده شده است و کارهای داخل از منزل هم به زنان سپرده شده است؟ اسلام چگونه به این قضیه نگاه می‌کند و در دید قرآن و سنت این موضوع چگونه مورد بحث و بررسی قرار گرفته است؟ آیاتی که در این خصوص اومده و احادیثی که این موضوع رو مورد توجه قرار داده است. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ عبدالله کشکار هستند. سلام دارم خدمتتون و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. با بینندگان سلام علیکم بفرمایید. شروع کنید. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. بینندگان عزیز و محترم، خدمت یکایک شما عرض سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و همچنین خدمت شما استاد بزرگوار سلام عرض میکنم و خسته نباشید و در خدمتتون هستم. بسیار متشکرم. یکی از صاحب نظران میگه کار زنان در خانه برای تربیت نسل‌ها و تربیت انسان هست. زنان بر روی ساختن انسان کار میکنند، مردان بر روی ساختن گل و خونه و خشت کار میکنند. کار کدوم یک از این دوتا شریفتر هست؟ مسلماً کار زنان که انسانها رو میسازند و در واقع همونطوری که شاعر عرب میگه المرأة مدرسة ان اعددتها اعددت شعبا طیب الاعراق. میگه زنان خودشون مدرسه هستن. این مدرسه درست بنا بشه، این مدرسه یک ملت خوب رو تحویل جامعه خواهی داد. این رو به عنوان یک منطلق قرار بدیم. ما هفته گذشته وارد شدیم که مقدمتا این رو گفتیم که کار زنان از نظر اسلام ممنوعیتی برای کار زنان در خارج وجود نداره، بلکه ضوابطی براش در نظر گرفته شده است. اگر اشاره کوتاهی به اونی که در هفته گذشته داشتیم رو بفرمایید و تا ضوابط دیگر رو بگیم. بله. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. پیرو اون چیزی که در ابتدای مقدمتون فرمایش دادید، همونطوری که اشاره فرمودید، از دیدگاه اسلام زن به عنوان یک موجود بسیار با ارزش و مکرم شده و الله واحد عز و جل در قرآن کریم در مورد قشر زنان آیاتی در مورد حقوق اونها نازل فرموده و همچنین همین حقوق بر زبان پاک و شیوای رسول الله علیه الصلاة و السلام معرفی شده. و از دیدگاه اسلام این است که زن به عنوان یک موجودی به عنوان مادر، خواهر و یا همسر و یا دختر معرفی شده و همونطوری که اشاره فرمودید، بله، هر دو قشر مرد و زن در این زمینه مکمل یکدیگر هستند. برای اینکه دیدگاه اسلام نسبت به خانواده یک دیدگاه بسیار مثبتیه، برای اینکه این زن و این مرد به عنوان دو شریک، به عنوان دو زوج، این که همدیگر کامل کنند. فعالیت خارج از منزل به عهده مرد واگذار شده و سپرده شده و این است که یکی از مزایایی که نسبت به مرد در قرآن کریم الرجال قوامون علی النساء، مسئله قوامه که مطرح می شود، بیشتر جنبه همین انفاق در نظر گرفته، بما انفقوا. بله. و قسم دوم یا شق دوم خانواده که همون زن می باشد، این است که بله، در محیط داخل منزل فعال باشد. فعالیت زن در محیط منزل به عنوان تربیت فرزندان، به عنوان تربیت یک نسل حائز اهمیته. بله. و دست کم هم از اشتغالزایی مردان که خارج از منزل می باشد دست کم ندارد. چرا که
مهم این است که ما فرزندان خوبی داشته باشیم، نسل مثمر ثمری داشته باشیم، نسل نیکی داشته باشیم و این نسل تربیتش به عهده چه کسانی واگذار شده؟ به عهده همین قشر زنان به عنوان مادر که بایستی یک در واقع فرزندان خودش رو در محیط خانواده تربیت کند. الان اون چیزی که در نشست گذشته اشاره شد، بحثی داشتیم در مورد این که فعالیت زن، فعالیت‌های اقتصادی زنان به طور عموم در خارج از منزل و یا در محیط داخل از منزل. عرض شد برای اینکه ملخص کلام این است که چنان که یک زنی در واقع خارج از منزل فعالیت‌های داشته باشد، از دیدگاه اسلام ممنوع نیست. بله. محدودیتی قائل نشده دین مبین اسلام، اما اینجاست که یک سری ضوابطی قائل شده. یعنی با رعایت این ضوابط یک بانو میتواند خارج از منزل در زمینهای مختلف فعالیت داشته باشد. بله. اما با این وجود تشویق و ترغیب به این شده که فعالیت‌های خارج از منزل به عهده مرد اصل بر این هست. اصل بر این است و فعالیت‌های محیط داخل خانواده به عهده زن. اما عرض شد مثلا طبیعت زنان از اینکه خداوند این گونه آفریده، هم از لحاظ لطافت و لطیف بودنشون، هم از لحاظ ظرافتشون، هم از لحاظ موضوعی که برای زنان خیلی مهمه، بحث جمال که رعایت کردن و نگهداری و حفظ این، وقتی که حالا امروز امکانات زیاد شده و در خیلی از موارد هم این امکانات وجود نداره در جای دیگه، و کار کردن زیر گرمای آفتاب در سختی ها، مشکلات زیاد، قطعاً به این مسائلی که با طبیعت زن سازگار نیست تأثیر میذاره. و از همه مهمتر این که خداوند زنان رو وسیله قرار داده برای اینکه بچه ها رو به دنیا میاره، حامله میشه، بچه رو به دنیا میاره، تربیت میکنه. عطف و حنانی که مادر داره کسی دیگری نسبت به بچه ها نداره. به خاطر همین شاید این طبیعت هم باز این رو تایید میکنه که جناب عالی فرمودید اصل این هست که زنان تو خونه کار کنند و مردان بیرون. و بعضی حتی جناب استاد در واقع چنین فکر میکنن برای اینکه چرا این همه اجحاف و بی‌انصافی دین و بین اسلام نسبت به قشر زنان؟ چرا این محدودیت ها؟ و یا اینکه چرا در واقع مثلا یک زن اگه بخواد خارج از منزل فعالیتی داشته باشد این همه ضوابطی در نظر گرفته شده؟ اگر خوب دقت کنیم اسلام آمده تربیت نسل ها به عهده زنان قرار داده. این خیلی مهمه. بله. یعنی این که اگر ما به حساب این نسل و این فرزند و این مردم به طور عموم تربیت شوند، در آینده ما در واقع یک جامعه سالمی خواهیم داشت. درست. پس بالعکس برخلاف اون چیزی که ادعا می شود و گفته می شود، در اینجا به حساب فعالیت زن در محیط داخل منزل یک امر بسیار مهمی است، چرا که نقش تربیت بازی میکنه و مهم تربیته. گفته می شود کم و بیش اینو میشنویم برای اینکه عنوان میشه برای اینکه زن نصف جامعه است، ولی بنده معتقدم که زن کل جامعه است. بله. چرا که اگر ما همین نصف دوم جامعه که مرد در نظر بگیریم، همین مرد تربیت شده همین زن است. بله. پس اینجاست که یک خانواده، یک بانو، یک مادر و یک خواهر بزرگوار اینو در واقع تسلیم این شبهه ها نشه، برای اینکه بله چرا این همه اجحاف و این همه ظلم و الاخری، در صورتی که بر خلاف این چیزی که ادعا میشه اصلا تربیته. بحث برابری بین زن و مرد در واقع یک نوع ظلم هست به مکانت زن، ظلم هست به جایگاه، ظلم هست به اون حقوق زیادی که اسلام بهش داده به خاطر نقش و جایگاهی که داره. زن تا مادر هست تأثیر داره بر تربیت فرزندان، اگه همسر شد باز تأثیر داره بر شوهرش و خیلی از موارد هست اونی که داره تأثیر گذار هست و اونی که داره تصمیم ها رو برای مردم میسازه همون زنان هستن که این کارو میکنن. آیاتی که در این باب وجود داره، آیا قبل از اینکه وارد اون ضوابطی که قبلا هم فرمودید، آیا آیاتی وجود داره به اینکه بگه زنان تو خونه بمونن؟ نه، در واقع برای اینکه آیه صریح داشته باشیم که یک زن بایستی در منزل فقط فعالیت داشته باشد چنین نیست، ولی در واقع ما اگر خوب دقت در مورد این الان بحث ما بیشتر در مورد به حساب فعالیت‌های اقتصادی و اشتغال، اگر خوب دقت کنیم الله وحده عز وجل در این مورد میفرماید و احل الله البیع و حرم الربا. احل اینجا به معنای این که خرید و فروش در دین مبین اسلام
یک امر مباح حلالی اعلام شده. مثلا وقتی که ذکر قصه شعیب رو میکنه، دختران شعیب، پیامبر هست پدرشون ولی دختراش داره کار میکنن. بله. دارن گوسفندا رو میچرونن، دارن گوسفندا رو میبرن آب میدن، یعنی دارن وارد اشتغال اجتماعی شدن. و اگه چنین چیزی ممنوع بود، خداوند به پیامبرش وحی میکرد که دختراتو نفرست. بله. و یکی از دلایل بسیار مهمی که اون در واقع افرادی که بیشتر به این قائلند بر اینکه بله یک زن هیچ محدودیتی نبایستی داشته باشه و میتواند خارج از منزل فعالیت داشته باشه، استدلالشون به اینه، یکی از موارد استدلال بر اینکه بله دختران شعیب هم فعالیت داشتن. در واقع حتی یکی از اسباب ازدواج دختر شعیب با حضرت موسی علیه السلام یعنی مقدمش همین بوده، برای اینکه در محیط کار در واقع حضرت موسی علیه السلام با اونها ملاقات داشته. و یا اینکه باز هم در موارد دیگه در سنت ما داریم، برای اینکه صحابی ها رضی الله عنهم جمیعا چه در زمینهای مختلفی فعالیت داشتن، چه در غزوه ها، چه در صنایع دستی و تجارت. بله. چه بعضی از احادیث صحیح در این مورد داریم، برای اینکه بعضی از بانوان صحابه برای اینکه به عنوان مثال باغی داشتن و در این باغ خودش مشغوله فعالیته، پس روی هم رفته. بعضا تجارت زنان متداول بوده، معروف بوده و در اسلام هم پیامبر وقتی که مبعوث میشه منع نمیکنه این رو. و خود پیامبر علیه السلام قبل از بعثت و قبل از ازدواج نزد زنی کار میکرده که بعداً با ایشون ازدواج میکنه، حضرت خدیجه. خب حضرت خدیجه صاحب مال بوده، مال رو میداده، این اون براش تجارت میکردن. خب این در ارتباط با دیگران درسته، خودش وارد بازار نمیشده مستقیما بره کالا رو از شام و از جاهای دیگه بخره بیاره بفروشه، ولی مسلما حضور پیدا میکرده وقتی کالایی میومده و مردم میدونستند که این مال خدیجه هست. بله، روی هم رفته. اگر خوب دقت کنیم با بازگشت به قرآن کریم و بازگشت به سنت صحیح نبوی به این نتیجه میرسیم، برای اینکه محدودیتی و ممنوعیتی اعلام نشده. حالا میام سراغ آیاتی که شاید کمی باید نیاز به توضیح داره. و آیه که فرمود وقرن فی بیوتکن، این آیه تضادی با این موضوع داره؟ این رو رد میکنه؟ نه، این وقرن فی بیوتکن این یکی از دلایلی که افرادی که بعضی از افراد برای اینکه قائلن برای اینکه بله زن حق اشتغال نداره، بله زن بایستی در همون محیط داخل خانواده فقط مشغول باشه و الی آخره، استدلال میکنه به همین وقرن فی بیوتکن. این وقرن فی بیوتکن این دلیل نمیتواند باشه برای اینکه در واقع با فعالیت زن خارج از منزل، این در مورد ممنوع کردن فعالیتشون نیست، بلکه ممنوع کردن حالت خاصی در زمان جاهلیت بوده که امروز هم ممنوعه. و اون هم بعدش میگه ولا تبرج الجاهلیه الاولى. اصل وقرن فی بیوتکن الان هم با وجود اینکه یک زن در واقع فعالیتی داشته باشه خارج از منزل، همون وقرن هم میتواند رعایت کند. پس این است که منظور از وقرن فی بیوتکن یعنی این که در اصل یک زن جایگاهش منزل است. بله. چنان که الان در محیطی در زمینه فعالیتی داشته باشد، همان کارهاش که فعالیتاش که تمام شد، استقرارش کجا؟ استقرارش همان محیط خانواده است. دقیقاً. پس تضادی با این فعالیتی ندارد. بعضی از قول بعضی از مفسرین رو در تکمیل صحبت شما اینجا دارم، این رو میخونم که میگن یعنی چی؟ یعنی اینکه در زمان لازم است در خونه وقرن فی بیوتکن فلا تخرجن لغیر حاجه و من الحوائج شرعیه. بقیه حوائج شرعی چی بود؟ نماز بود مثلا میرفتن. اگه قرار بود اینطوری باشه چرا میرفتن برای نماز؟ اگه عمومیت داشت، ولی عمومیت نداشته. مقصود اینه که در زمان جاهلیت، چون بعدش هم بحث جاهلیت رو میکنه، در زمان جاهلیت میگه زنان می اومدن بین مردم راه میرفتن و به حالت خیلی خلاصه تحریک کننده و هدف اصلی جلب توجه زنان و پوشیدن خلخال و بقیه مسائل دیگه ای که با صدایی بتونه اونا رو جلب کنن. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید، میان برنامه رو میبینیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث ما در مورد کار و فعالیت زنان در خارج از منزل هست و این بحث رو خوب مطرح کردیم و در قسمت اول و در هفته قبل هم باز پرداخته بودیم به بحث اهمیت این موضوع و تا اینکه بحث ضوابط اون.
جناب شیخ کشکار، بحث ضوابطی که در این رو تموم کردیم که برای زنان حق اشتغال خارج از منزل رو دارن و این متداول بوده در زمان پیامبر و در زمانهای قبل از پیامبر و در زمان پیامبران قبل هم باز ممنوعیت و محدودیتی برای اشتغال زنان وجود نداشته. تنها چیزی که بوده نوع روابطی که بین زن و مرد وجود داره و این روابط چگونه شکل بگیره و در ارتباطی که زن با مرد داره چه اموری رو رعایت کنه، که هفته گذشته به اولین مورد از اون پرداختیم و ضابطه بحث عدم خلوت بود. بله همونطور که اشاره فرمودید ما به بحث همون ضابط اول که خلوت باشد اشاراتی داشتیم و عرض شد بر این که مهم است برای یک بانوی بزرگوار و محترمی که بخواهد در محیط خارج از منزل فعالیتی داشته باشد، وارد محیط کار بشه، حالا در هر زمینه‌ای که باشد، این است که ضوابطی رعایت کند و ضابط اول عدم خلوت کردن با همکار و یا با اون شریک کار و یا با هر کسی که عدم خلوت بین زن و مرد صورت نگیره. عدم خلوت این که صورت نگیرد بین مرد و زن، چرا که در نتیجه این خلوت مفسده دیدگاه اسلام دیدگاه شخصی نیست. دیدگاه فردی نیست، یک دیدگاه عامه. به طور عموم به قضایا نگاه میکند. الان ممکن است یه خواهر بزرگ بگوید که نه مهم نیست، من میتوانم خلوتی هم باشد ولی خب از خودم مشکلی هم پیش نیاد. درست است، ممکن درصد بالایی همچنین باشد، اما نگاه اسلام نگاه عام است و این یک نوع ارشاد و راهنمایی است برای عمومه، برای اینکه این نکته که بسیار مهمی باشد این که رعایت بشه تا اینکه اون فعالیت از دیدگاه اسلام یک فعالیت مباحی بشه. درسته. ضابطه خلوت چی هست؟ چطوری تعریف میکنیم خلوت رو؟ مثلا بگیم در چه شرایطی باشه، چگونه باید باشه بهش میگن خلوت؟ بله در مورد خلوت عرض شد برای اینکه چنان که در واقع در هر محیطی که باشه در اونجا یک زن و مردی به تنهایی باشند، یعنی شخص ثالثی نباشد و یا اینکه حداقل حکمش هم اینو میتوانیم عنوان کنیم برای اینکه چنان که در واقع در اماکن عام و عمومی هم نباشد. به عنوان مثال در یک محیطی که کسی نباشد و احتمال این که مشکلی پیش بیاد یا احتمال این که دیگران تصور کنن که بین این دوتا اتفاقی افتاده. پس در اینجاست که این زن و مرد برای این که در واقع خودشون از شر دیگران نجات بدن و برای این که لااقل دیگران دچار وسوسه هم نشن و سوء نشن، این است که این خلوت صورت نگیرد. و این خلوت الان ما در واقع این سوء ظن نیست، بلکه پیامبر اسلام در این مورد میفرمایند که مجتمع اثنین الا و ثالثهما کان شیطان. پس چنان که فقط بین دو جنس مخالف، بین فقط یک زن و مردی نشستی باشد، نشست مخفیانه، نشست خصوصی باشد، اینجاست که شیطان دشمن انسان است. این باید ما بپذیریم. بله، فرمود لا یخلون رجل بامرأة. بله. و در حدیث دیگری هست وقتی که سوال شد در مورد فامیل برادر شوهر، فامیل های دیگه که نزدیک هستن، در اونجا هم حدیث دیگری وجود داره. بله اونجا هم همونطور که عرض شد دیدگاه اسلامی یک دیدگاه عام است. اینطور نیست که کسی بگوید به هر حال الان یا چه مرد باشد یا چه زن بگوید که این پسر خاله است، این پسر عمه است، این فامیل است، این برادر شوهر، حالا خلوتی صورت بگیرد، چه نیست. نه، اسلام در این مورد حتی تأکید داشتند بیشتر از جاهای دیگه. الحم الموت. چرا؟ تصور کنید به عنوان یک مثال، الان یک شخص بیگانه اگر بخواد بیاد وارد منزل یک شخصی بشود، الان این شخص برای چندین بار بایستی در منزل رو بکوبد. اگر اجازه داده شد به او که وارد میشه، اجازه نده ممکن است برگردد. یعنی سعی میکند، چرا که انسان غریبه‌ای بیگانه نمیتواند وارد، اما اون فامیل همیشه این امکان اون اهل و فامیل اونو عنوان میکنند که این منزل دایی است، منزل عموست، منزل خاله است، منزل عم و الی آخره. احساس میکند در واقع با همان حس نزدیکی و حس همون صله رحم و الی آخره ممکن است بدون اینکه حتی در منزل رو بکوبد وارد منزل بشه. و اینجاست که با توجه به فرمایش نبوی علیه الصلاه و السلام رفت و آمد نزدیکان چنان که به این صورت و به این خلوت صورت بگیرد خطرناکتر است. بله. چرا که بنا به تعبیر پیامبر یعنی این گونه رفتارها و رفت و آمدها خصوصی
به مرگ تشبیه شده و از این رو پس اینجاست که به عنوان ممنوعیت شدیدتره شدیدتر و به عنوان یک قاعده عام این که خلوت به طور عموم مذمومی باشد، چه از نزدیکان و یا چه از طرف افراد دور باشه. پس یکی از ضوابط کار کردن زنان در خارج از منزل اینه که خلوتی صورت نگیره. در جای عمومی هست، اداری هست. حالا بحث اختلاط رو خواهیم گفت که اختلاط زن و مرد هم یکی از مسائلی خواهد بود که باید بحث بشه. خب این ضابطه اول. ضابطه دوم؟ ضابطه دوم میتوان عدم اختلاط هم عنوان کرد. اختلاط فرقشون با خلوت چی هست؟ اختلاط فرقش اینه که در واقع یک محیطی ممکنه محیط اداری و هر محیطی که باشه در اونجا زن و مرد مخلوط نباشند. یعنی اینکه الان به عنوان مثال در یک فعالیت اقتصادی وارد بازار و الی آخره اینجاست که حالا ادارات حتی بحث یا اداره است، اینجاست که در همون اداره خب به عنوان مثال یک قسمی، یک دفتری، یک جایگاهی برای زنان مشخص باشد و یک قسمت دیگری هم برای مردان. این امروز خیلی اجتناب یعنی یا اینکه باید ممنوع کرد عموما بخش زنان رو یا بخش جدایی. امروز خیلی از دوائر هستن، خیلی از ادارات هستن، خیلی از محیط‌های کاری که وجود داره، چه کارهایی که اداری حکومتی هستن یا کارهایی که اداری شرکت‌ها هستند. این اختلاط خیلی زیاد هست. اختلاط زیاد است جناب استاد، ولی در واقع این مشکل اسلامی نیست. این مشکل سوء تنظیم، مشکل اداریه، مشکل این درصد بالای. درسته. الان ما در سایه این شرایطی که وجود داره، شرایطی که زن و مرد جدا نیستن، آیا در این شرایط باید بگیم شرط پذیرش یک زن مسلمان یک کاری رو قبول کنه که فعالیت کنه این اختلاط نباشه؟ اگه اختلاط باشه اون کار رو نباید قبول کنه، یا بگیم توضیح بیشتری در این باب بفرمایید؟ در واقع اصل بر این است. در واقع اصل بر این است که چرا که الان ما ضوابط دیگری هم داریم برای اینکه در واقع همین ضابط رو تقویت میکند. یعنی اینکه زمانی که یک زن برای یک کاری اقدام میکند اینجاست که اون کار با وجود یک زن هم سازگاری داشته باشد. پس زن یک کاری ترجیح بدهد که در اونجا این هم شرط دیگری است. این هم شرط دیگری است که میتوان در واقع با طبیعت زن سازگار باشد. پس الان یک زنی که زمانی که وارد میخواد یک کار اداری بشود، خب در مجالی اقدام کند که در واقع در اونجا همین قضیه اختلاط پیش نیاد. بله. که چرا فرمودید اجتناب ناپذیره. الان که اجتناب ناپذیره، من نمیتوانم جامعه اصلاح کنم، اداره اصلاح کنم و کارهای اداری یک اداره در اون دخل و تصرفی داشته باشم، ولی من میتوانم خودم اون که دنبال کار هستم کاری انتخاب کنم، فعالیت انتخاب کنم که با خودم در واقع درش اختلاط نباشه و با وجود من در واقع همون مجال، یعنی با وجود من سازگار باشه. بس این که با وجود زنان، یعنی با طبیعت زنان سازگار باشه کار، باید برای یک زن مسلمان واجبه که کاری رو انتخاب کنه که با طبیعت او سازگاره. بله. یعنی اینکه نره دنبال کارهایی که مثلا کارهای بسیار مشقت زایی که نیاز به قدرت بدنی زیاد، نیاز به خشونت زیاد، نیاز به اینکه در معرض درگیری‌های زیاد باشه، این کار رو نباید انتخاب کنه. باید کار رو سراغ کاری رو بگیره که در زمینه توانمندی او وجود داره، حالا از لحاظ جسمی، از لحاظ روحی، از لحاظ روانی، از هر کدوم از اینها هیچ اشکالی نداره. به عنوان مثلا الان یک سری فعالیت‌هایی هست که در اونجا در واقع الان این قضایا در کشورها رعایت میشه، برای اینکه اونجا بله قسم خاصی برای بانوان. به عنوان مثال در بیمارستان‌ها این مسائل رعایت میشه، قسم زنان. بله. الان قسم تزریقاتش و الی آخره کلا در یک قسمی هست که مختص زنان نیاز بهش هست و نیاز هم بهش هست. در اونجا فعالیت نه این که جایز نیست بلکه مستحبه که یک زن در همون شاید فرض کفایی هم بشه در بعضی از تخصصاتی که نیست، واقعا تخصصی که نیست و در رشته خودش هم هست و میتوان خدمتی داشته باشد به قشر زنان، به جای اینکه در اونجا یک مردی در همون قسم فعالیت داشته باشه. پس اینجاست که در بحث زنان و زایمان مخصوصا
جزء فرض کفاییه. باید حتما تعدادی از زنان برن و این رو یاد بگیرن و این علم در میان مردم و این تخصص در میان مردم باشه. خیلی محتاجین. متاسفانه در بعضی از جوامع بیشتر متخصصین زنان و زایمان هم مردا هستند به جای اینکه زنا باشن، یا پزشکا یا اینکه حتی پرستارایی که هستن. امروز در خیلی از این کشورهایی که شعار اسلامی هم داده میشه این مشکل وجود داره. بله واقعا این مشکل الان در جوامع اسلامی هست، به وفور پیدا میشه. ولی خب همونطور که عرض شد یکی از مسائل مهمی که خانم‌ها میتوان فعالیت داشته باشن در همین قسم، در بحث تربیت و تعلیم، آموزش و پرورش، یا اینکه در همون آموزش پرورش در نقص تربیت و آموزش هم مشغول باشن. در اونجا باز هم همینطور. در اونجا در واقع الان بیشتر مدارس به ویژه مثلا در قسم راهنمایی دبیرستان و بالاتر، اونجا در قسم خواهران خب یک خانومی میتونه در اونجا چه در قسم اداری چه در قسم تدریسش اشتغال داشته باشه و این هم در واقع دست کم از همون کار در بیمارستان هم نمیتواند باشد، چرا که نقش تربیتی هم در اینجا داره. پس خیلی مجال‌های مختلف وجود داره. حتی مجال مثلا ورزشگاه‌های زنان نیاز هست در اونجا خاص زنان باشه و در مجال‌های مختلفی که وجود داره میتونن در علوم آزمایشگاهی باز نیاز هست اونها وجود داشته باشن. در علوم پزشکی مختلف دیگه شاید باز هم نیاز هست. حتما در بحث پوست، در بحث بیماری‌های دیگری که میتونه زنان هم بهش نیاز دارن، این تخصص در همه علوم پزشکی، شاید در همه علوم پزشکی، چون اونی که از بیماری هست مردان نیاز بهش دارن، زنان نیاز بهش دارن. خب تخصصشون در اونها هم خیلی عالیه. ولی چرا میگیم زنان و زایمان؟ زایمان یه چیزی که بسیار خاص هست و حتما اون پزشک بخشای از بدن زنان رو خواهد دید که به هیچ وجهی برای مرد جایز نیست این کار، بلکه باید حتما هم خود زنان در حرج شدیدی قرار میگیرند و هم مردا هم حق این رو ندارند. باید این مجال، بلکه وظیفه همه حکومت هاست که این زمینه رو فراهم کنند که تعداد زیادی از دختران برن در این رشته ها درس بخونن و به تخصص برسن. ضابطه بعدی ما پس عدم اختلاط و اختیار کار درست. بله. پس یک مورد دیگری هم بایستی که در واقع رعایت بشه، چنان که یک خانومی در محیط از منزل فعالیت داشته باشد. خب الان بعضی کارها مستلزم رفت و آمده، مستلزم مسافرت و الی آخره. پس اینجاست که اون بانوی بزرگوار بایستی به این قضیه توجه داشته باشد که در نقل و انتقالات، در مسافرت ها بایستی به محرمیت نیاز هست. پس اینجاست که این قضیه هم قضیه بسیار مهمی. در انتخاب کاری که میکنه باید مواظب باشه کاری نباشه که نیازی به سفرهای زیادی باشه. بله، چرا که اگر نیازی به سفری داشته باشد بایستی بداند که نیازی به محرمیت دارد. یعنی این که اگر خوب دقت کنیم الان همین قضیه محرمیت باز هم دیدگاه اسلام یک دیدگاه در واقع مهمی است و این حفاظت از زنه. چرا که یک زن در اثنای مسافرت ممکن است دچار مشکل بشه و قطعا هم مشکل میشه. اینگونه نیست که نباشه. من سالها پیش یک حادثه رخ داده بود، این رو در روزنامه نوشتم خوندم و خانمی که کار میکرده توی وزارت بهداشت کار میکرده، مأموریت پیدا میکنن برن روستاهای مختلف رو سر بزنن و بحث واکسن زدن و چیزی از این قبیل ظاهرا بوده. خب این خانمی که تخصص حالا پزشکی خونده همراه با یه راننده میره روستاها، با یه راننده میره به روستاهای مختلف، تا اینکه خلاصه قصه این هست که خب همونطوری که فرمودید هیچ زن و مردی خلوت نمیکنن مگه اینکه بعد سومینشون شیطان هست. وسوسه‌های شیطان منتهی میشه به اینکه این خانم به قتل میرسه، بهش تجاوز میشه، به قتل میرسه و میندازن کنار خیابون. این از این دست حوادث خیلی زیاد و فراوان هست متاسفانه. میان برنامه رو میبینیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید. بعد از میان برنامه بخش پایانی صحبت امروز. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. بحث این که اشتغال زنان یک موضوع بسیار مهمیه و اما اینکه ضوابط اون چی هست، چند تا از این ضوابط رو گفتیم. یکی اینکه عدم خلوت، یکی اینکه انتخاب
کاری که مناسب با طبیعت زنان باشه، سومین اینکه عدم اختلاط وجود داشته باشه و در لابلای این هم اشاره شد به اینکه بعضی از تخصصات واجب کفایی هست که زنان برن درش تخصص پیدا کنن و اشتغال پیدا کنن. از اون جمله بحث زنان و زایمان و رشته‌های تعلیم و تربیت و اینها بود. ضوابط دیگری رو اشاره فرمایید. به یک ضابط هم دیگری اشاره کنیم و اون هم رعایت حجاب. پوشش زنان مهمه. این است که در محیط کار در هر زمینه‌ای که باشه در اونجا یک خانم بایستی این مسئله رعایت کند، حجاب رو رعایت کنه. بله. رعایت کردن حجاب تحت هیچ شرایطی اینو برای خودش رو در واقع عنوان نکنه، برای اینکه این همکاره و یا اینکه این در واقع این فردی که مدتی من با او هستم و انسان خوبیه و الی آخره، با حسن نیت در واقع با حسن نیت به خودش اجازه نده برای اینکه من پوشش کامل نداشته باشم یا اینکه حجاب رعایت نکنم هیچ مشکلی پیش نیاد. نه، چنین چیزی نیست. پوشش حجاب در تمام زمینه ها و به ویژه در چنین محیط هایی که فعالیت های میطلبد مهمه و رعایت کردنش یک واجب شرعی است. بسیار مهم. پس حجاب هم یکی از ضوابط بسیار مهمی است که باید مورد نظر قرار بگیره. بس حالا خیلی موارد هست، مسائلی پیش میاد که بر اثر کثرت اختلاطی، اشاره جناب عالی به این داشتید، بر اثر کثرت اختلاطی که امروز وجود داره در بین زن و مرد، روابطی خارج از محل کار هم ادامه پیدا میکنه و حوادث بسیار ناگوار اتفاق میفته. خیلی از خانه ها به هم میریزن. من نمونه های زیادی رو به ما مراجعه کردن یا پیام هایی دادن یا استفسارهایی کردن. دختر جوانی که وارد محیط دیگه ای میشه، با مردای دیگه، با جوانای دیگه در ارتباط، در حالی که شوهر داره و حالا شوهرم نداشته باشه، ولی میبینم خانواده هایی که منتهی شده به طلاق بر اثر ارتباط این زن با مردای دیگه و این ارتباط هم شاید به حد عمل فاحشه نرسیده، بلکه ارتباط هایی که در اونجا حرفای قشنگی رو شنیده که از شوهرش نشنیده. در اون محیطی که هست کسایی هستن تعریف جمالش رو کردن، تعریف کمالاتش رو کردن، تعریف اینا و حرفهای قشنگ شنیده و غالبا هم زنان خیلی سریع به وسیله گوششون وابسته میشن به دیگران. زنی که ازش تعریف کردی بیشتر خودش رو میبازه تا اینکه مرد بیشتر به چشمهاش گرفتار میشه. زنان هم به گوششون بیشتر. درست، کاملا سعادت داره و از این بابت دین مبین اسلام آمده و این ضوابط رو در نظر گرفته برای حفظ خانواده. تمام این ضوابطی که عنوان شده صرفاً فقط و فقط به خاطر حفظ خانواده و زمانی که صحبت از حفظ خانواده میشه بیشتر خود زن در نظر گرفته میشه. ضایعه بزرگش اینجاست که زن متضرر میشه و همونطوری که اشاره فرمودید متاسفانه بله، یک دختری و یا یک زنی زمانی که به حساب با همین چی در اثر اختلاط یا چی در اثر مسافرت غیر منوی یا چی در اثر نشست‌های مختلف، اینجاست که یک سری در واقع اخلاقیات یک مردی با از خودش بروز میده که حتی ممکنه تصنعی هم باشه، ولی خب این زن و یا دختر فریب این میخوره و فکر میکند که بله اون چیزی که در همسر من یافته میشه در اینجا من اونو ملاحظه میکنم، در صورتی که اینها میتوان این تعبیر کرد صفتانی هستند که واقعا فقط و فقط برای شکار این گونه دخترها و یا زنان این گونه اخلاقیات به ظاهر زیبایی به کار میبرند، فقط فریبانه هست و متاسفانه الان در جامعه کم و بیش ما اینو مشاهده میکنیم و واقعا خیلی از خانواده ها به هم ریخته. غیر از اون هم وقتی که میبینی ارتباطی که در خیلی از ادارات وجود داره بین زنان و مردان از حد ارتباط کاری هم بیشتر گذشته. یعنی ارتباط اونها ارتباط کاری نیست، حرفایی که رد و بدل میشه در محیط کار، شوخیایی که بین اونها اتفاق میفته، حرفایی که میزنن خیلی بیشتر از اون حرفی است که بگیم مجرد اینها همکارن نشستن دارن کار میکنن. نه، خیلی مسائل دیگری اتفاق میفته. نیاز به این هست که این ضوابطی که اسلام گذاشته این ضوابط رعایت بشه تا لطمه و صدمه‌ای بر خانواده و زندگی این خانم وارد نکنه. هدف محدود کردن در این نیست. این اسلام نمیخواد زنها رو محدود کنه، بلکه میخواد راهی رو براشون چیز کنه که به نفعشون و به خیرشون هست. بله، پس برای این که در واقع این گونه وجود این گونه مشکلات ما جلوگیری کنیم
و این گونه مشکلاتی شاهد نباشیم این است که یک بانوی بزرگوار همون فعالیتش در همون محیط اداره خلاصه کنه. یعنی محیط کار الان در همان اماکن عمومی و الاخری که در محیط کار فعالیت داشته باشه، اما بعد از محیط کار به بهانه همکار بودن و به بهانه اینکه بعضی کارها نیمه تمام مونده و الاخری ارتباطی دیگه نبایستی باشد. پس همان ارتباط در محیط کار باشد. خارج از منزل اینجاست که چه زن باشد چه دختر باشد بایستی همون ارتباط قطع بشه. چرا که اگر همین ارتباط ادامه داشته باشد بهانه‌ای بشه برای ارتباطات دیگه. بهانه‌ای میشه برای ارتباطات دیگه. بله. غیر از این مواردی که اشاره فرمودید، خداوند چند تا مسئله دیگه هم وجود داره. ما وقتی که تا زمانی که زن و مردی تنها هستن و محیطشون جدا هست و اختلاطی صورت نمیگیره، بعضی مسائل شاید ذکرش نیاز نباشه، ولی خداوند در قرآن کریم بعضی از مسائل رو ذکر کرده. یکی این که برای مردان و زنان هر دو گفته که قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم و قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. و در آیت دیگری هم اشاره فرموده است که خضوع در قول نداشته باشه، خاص زن، و زینتشون ولا یبدین زینتهن، زینت رو ابداع نکنن، یعنی اون چیزی که از زیبایی هست رو به نمایش نذارن که دیگران ببینن. این ضوابط هم اشاره بفرمایید، چون وقتی که مادامی که محیط کاری وجود داره حداقل تصور رو هم بکنیم اختلاط به وجود میاد. بله، اگر خوب دقت کنیم در آیاتی چند قرآن کریم به این قضایا توجه خاصی داره و این در واقع یک سری فضایلی می باشند که یک زن باید اینها رعایت کند. این از جمله همون قضیه وقرن فی بیوتکن، بعد ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى ولا تخضعن بالقول ولا یبدین زینتهن، چشم پوشی و الی آخر. پس این گونه مسائل این است که در نهایت یک زن باید این قضایا رعایت کند. در نتیجه رعایت کردن این مسائل دوچار در واقع وسوسه نمیشه، به فتنه انداخته نمیشه. اینجاست که چرا قرآن کریم به این اشاره میکنه که ولا یبدین زینتهن، یعنی زن در کل به عنوان یک موجود یک جوهری است، یک گوهری است، یک سراپا، یک زینتی است. به هر حال زن جذابیت داره برای مرد. بله. مردم شاید به نوع دیگه‌ای، ولی نمیشه کسی که مرده بهش بگی این مرده و تمایل پیدا نمیکنه به زنان. چنین چیزی وجود نداره. در غریزه و ساخت طبیعت مرد این هست که تمایل داره به زنان و شرع اومده این ضوابطمند کرده که تمایلات رو محدود کنه به همسر. اون تمایلاتی که وجود داره ارتباط با همسرش است، با انسان‌های دیگه به ضوابط دیگری رفتار کنه. یکی از دلایل همین زیبایی زن این که تو اشاره فرمودید جذابیتی دارد برای جنس مخالف این است که اسلام آمده است که این زن به عنوان یک موجود همونطوری که محدودیتی براش قائل شده در محیط خارج از منزل و این قضایا باید رعایت کند و خودشو برای جلب دیگران زینت ندهد، اینجاست که برای او واجب دونسته یا مستحب دونسته که در محیط منزل خودشو زینت بده. چرا زینت بده؟ برای اینکه در واقع قلب شوهرش و به طور عموم شوهر خودشو همسر خودشو جذب کند. پس اینجاست که در زینت دادن و یا زینت کردن و یا اینکه به زر و زیور و آلات و خود زینت دادن در یک جایی حرام دونسته شد در شریعت اسلام و در یک جایی مستحبه. پس چرا؟ به خاطر اینکه در کل این زن به عنوان یک موجود باید خودشو حفظ کند و نگه بدارد. اسلام اینو حکمتش این است که میداند که چنانکه زن با زینت خاصی وارد محیط خارج از خانواده بشه هم خودش به فتنه میافتد و هم دیگران به فتنه میاندازد. چنانکه در واقع از خودش نرمی نشان بدهد در کردار و گفتار باز هم به همون شیوه. پس اسلام آمده است که این قضایا محدود کرده و به زن این آموزش میدهد که شما میتوانید بله در خارج از منزل فعالیت داشته باشید، رفت آمد داشته باشید، کاراتون انجام بده و الاخر، ولی مواظب خود باشید با رعایت پوشش کامل و بدون ابداع زینت و بدون اینکه نرمی از خودتان برای قشر مردان در واقع ابداع کنید. این است که تا اینکه در نهایت خودتون حفظ کنید. در نتیجه رعایت کردن این قضایا
این زن محفوظ میشه. اونایی که دارن شعار میدن که بله هیچ مشکلی پیش نمیاد کاملا دارن واقعیت رو انکار میکنن. اونی که واقعیت وجود داره، خب این کشش بین زن و مرد وجود داره و در محیطی هم که اختلاط صورت بگیره اسلام اومده بهشون میگه زنان با ناز و کرشمه حرف نزنن، جوری حرکت نکنن، راه نرن، جوری رفتار نکنن که مورد جلب توجه مردا بشن. نوع پوششی که میپوشن، لباسی که به تن میکنن، نوع زینت نباشه. در حرف زدنشون هم حرف زدن لوس و چیزی نباشه که حامل یه پیام دیگه، پیام جنسی، پیام زنانه‌ای برای طرف مردش باشه. مرد هم همچنین مکلفه به این که چشمش رو بپوشه از نگاه کردن به نامحرم. و من دارم خلاصه میکنم صحبت شما رو که این بخش رو، این مسائل رو که شرع در نظر گرفته. بعد از اون اجتناب ناپذیر این که زنی حرفی بزنه شاید مردی برداشت دیگه ازش بکنه، یا مرد حرفی بزنه زن برداشت دیگه ازش بکنه. به خاطر همین نیاز هست به مراقبت از رفتار خودشون. هر کدومشون مکلف شرعی هستن که مراقب رفتارشون باشند. زنان از یه جهت مراقب رفتارشون باشن، مردان به شیوه دیگه‌ای باید مراقب رفتارشون باشن. و این یه دامیه که وجود داره و یک محل کاری که وجود داره تبدیل شده به ابتلا و آزمایش برای شخصیت انسان، برای دیانت انسان، برای رفتار انسان که چگونه رفتار میکنه با طرف مقابلش. بله، و در نهایت این عرض کنم برای اینکه سرآمد این همه مسائل و زمانی یک زن میتواند در واقع این ضوابط رو نگه بدارد و این ضوابط رو رعایت کند که در نهایت از یک خصلت بسیار زیبا و پسندیده‌ای در واقع در وجود خودش زندگی کند و اون شرم و حیا. زمانی که شرم و حیا در وجود یک انسان، چه مرد باشد و یا چه زن، اگر همین خصیصه بسیار زیبایی در وجود زنده نگه داشته بشه، در واقع همین شرم و حیا میتواند در نتیجه همین ضوابطی که الان ارائه شد رعایت بشه. شرم و حیا میتواند انسان و چه زن باشد و چه مرد در واقع به کارهای سوق بدهد که کارهای مثبتی انجام بده. بله. و به کارهای سوق میدهد که در نهایت نه خودش به فتنه بیندازد و نه دیگران. بله. پس اینجاست که شرم و حیا بسیار مهم است و با یک زن الان میتواند با مراجعه به قرآن کریم و سنت سیه نبوی و با مراجعه به امهات المؤمنین و دیگر زنان بزرگوار در طول تاریخ اسلامی که در واقع ضرب المثل و بی‌نظیر بودند در باب همین شرم و حیا. آیا منع کردن زنان در بعضی از کارها و در بعضی از فعالیت‌ها و در حضور در بعضی از مجامع ظلم به زن هست؟ ممنوعیت باعث شده که زن ظلمی بهش بشه؟ نه، ممنوعیت ظلم به زن نیست. حفظ و نگهداری هست. در ممنوعیت حفظ و نگهداریه. در ممنوعیت یعنی این که در واقع اگر خوب دقت کنیم به صلب موضوع، در این ممنوعیت ها احترام به زنه. اصل قضیه این است. درست. نگاه اسلام به زن یک نگاه محترمانه است. بله. برخلاف امروز که ما می‌بینیم در جوامع غربی در واقع از زن به عنوان یک پیام بازرگانی استفاده میشه. الان اونها ادعا دارن که بله زن در واقع در حقوق زن در اسلام نادیده گرفته شده و حقوق زن در جوامع غربی الان به طور کافی و وافی چه پرده، در صورتی که بالعکس اونجا در جوامع غربی امروز به زن ظلم میشه، اهانت میشه، تحقیر میشه. بله، بسیار متشکرم از حضورتون جناب شیخ کشکار. بسیار متشکرم از شما بینندگان عزیز که این لحظه با ما بودید. بسیار متشکرم. تا هفته دیگر و برنامه دیگر همه شما رو خدای بزرگ میسپارم. و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.